وقت باز آید از آن در که یکی چون تو در آید، روی زیبای تو دیدن در دولت بگشاید. صبر بسیار بباید پدر پیر فلک را، تا دگر مادر گیتی چو تو فرزند بزاید. بی ظرافت که تو داری همه دلها بفریبی، بی لطافت که تو داری همه غمها بزداید. چشم عاشق نتوان دوخت که معشوق نبیند، موی بلبل نتوان بست که بر گل نسراید. شکر با همه شیرینی اگر لب بگشایی، پیش نطق شکرینت چونه انگشت بخاید. گر مرا هیچ نباشد نه به دنیا نه به عقبی، چون تو دارم همه دارم دگرم هیچ نباید.